اگه دوست دارید آموزش این کیک جذاب رو ببینید با من تا انتهای این ویدیو همراه باشید. سلام دوستان میس فودی، به این آموزش از میس فود خوش اومدین. امروز اومدم تا آموزش بدم چطور این کیک خوشمزه آماده میشه. بریم برای آماده کردن این کیک جذابمون. خب من کیک هام رو آماده کردم، لینکش رو اینجا براتون میذارم که چطور این کیک ها رو آماده کردم. اونها رو گذاشتم تا خنک بشن و الان میخوام ازشون استفاده کنم. خب من میخوام برای این کیکم از فیلینگ موز و گردو استفاده کنم. من میخوام جفت کیک ها رو به 2 قسمت تقسیم کنم. خب دوستان، برای اینکه فیلینگم رو بچینم مقداری آب و عسل به سطحی که میخوام فیلینگ بچینم اضافه میکنم. و خب من مقدار خیلی کم خامه برای وسطش استفاده میکنم، در حدی که موز رو فقط روش بچینم. شما میتونید خیلی بیشتر بزنید. و بعد موز رو روش میچینم. مقدار گردو هم استفاده میکنم و بعد کیکم رو روش قرار میدم. و اینکه دقت داشته باشید، مثل اینکه من الان اینجا یکمی به مشکل برخوردم چون که نامیزان برش خورده. و اینکه دقت داشته باشید که اون تیکه رو دقیقا روی هم قرار بدید تا مشکل ایجاد نشه، کیکتون ترازش به هم نخوره. و صفحه گردون رو اینجا قرار میدم. دوستان، داشتن صفحه گردون الزامی نیست، فقط برای اینه که کیک رو راحت‌تر بچرخونم. شما میتونید بشقاب رو روی سطح لیزی قرار بدید مثل کانترتون و بشقاب رو به آرومی بچرخونید. مقداری خامه برداری بالاش به این شکل بکشید. و خب بعد از مرحله آسترکشی کیک رو به سینی اصلیتون منتقل کنید و ظرفی که میخواد تو سرو کنید. به این شکل برای اینکه ببینید اینجا قرار میدم. به این صورت چاقو یا وسیله‌ای که دارید رو زیر کیک قرار بدید و اون رو بکشید بیرون و به آرامی ببرید روی ظرفتون. و خب خامه اصلی رو بکشید روی سطح کار. و از مرکز کیک تا کنار
به آرومی بکشید و در حینش هم بچرخونید. و خب به این شکل در میاد. خب کاردکتون رو تمیز کنید و روش به این شکل یه دستمال کاغذی تا کنید. شما میتونید با چاقو این کار رو انجام بدید. به این شکل نگه دارید و خیلی آروم صفحه کارتون رو بچرخونید. سری بعدی که دستمال کاغذی رو به این شکل پیچیدید کمی سطحش رو نمدار کنید. خب من از مولد فوندانت استفاده میکنم. سطح کارم رو با آرد ذرت آردی کردم و اون رو تکوندم تا آرد اضافیش گرفته بشه و برای کار با فوندانت راحت استفاده بشه. خب من از این دوتا طرح استفاده میکنم. خب دوستان من 4 تا از اون شکل ها در آوردم و به این شکل گذاشتم کنار هم و یک حرف A انگلیسی که با نوک چاقو در آوردم به حالت نستعلیق. هر حروفی که دلتون بخواد رو میتونید وسط این کادر قرار بدید و میتونید حالت نستعلیق فونتیش رو از اینترنت بردارید. و خب برای یک ظرف مخصوصی که برای پودر طلایی کنار گذاشتم استفاده میکنم و چند قطره الکل خوراکی داخلش میریزم یا همون حلال پودر طلایی. خب از قلمی که برای این کار کنار گذاشتم کمک میگیرم و اون رو هم میزنم. اشکالی که در آوردید رو رنگ بزنید. دوستان من اونها رو رنگ زدم. 5 دقیقه بهش زمان میدم تا خشک بشه و میرم برای آماده کردن تزیینات سطح کارم. و اینکه دوستانی که براشون سوال پیش میاد که آیا این الکل خوراکی از نظر اسلام مشکلی نداره؟ نه واقعا مشکلی نداره. اگه مشکل داشت توی قنادی ها برای فروش گذاشته نمیشد. و اینکه این الکل اونجور نیست که بخوای بخوریش. این الکل طوریه که فقط بخوای با پودر خوراکی مخلوط کنی و بعد از اینکه پودر خوراکیتون خوش شد الکل از سطح کارتون میپره و فقط پودر طلایی میمونه. برای همین میگم این الکل نه از نظر اسلام مشکلی داره نه از نظر اینکه بخواد حالا اتفاقی رو پیش بیاره. خب دوستان من برای تزیین سطح بالایی کیکم از تکنیک ایزومالت استفاده میکنم و اینکه مقدار این مواد به این صورتی که 220 گرم شکر، 110 گرم گلوکز مایع و 50 گرم آب، اینها رو با هم مخلوط کنید و روی شعله ملایم گاز قرار بدید و بعد از 10 الی 12 دقیقه از روی گاز بردارید. حدوداً 20 دقیقه طول میکشه تا ظرفتون رو بردارید. و اون رو داخل آب بگذارید و رنگ خوراکی مورد نظرتون رو بهش اضافه کنید. من مقداری پودر طلایی هم بهش میزنم. یک کاغذ روغنی بردارید، روش یکم روغن بریزید، روغن رو پخش کنید. بعد از اینکه کاغذتون رو روغنی کردید
موادتون رو بریزید روش. چند ثانیه به این شکل نگه دارید تا کمی خنک‌تر بشه. یه قوطی که روش یک لیوان هست انتخاب کنید و کار رو روش قرار بدید. خب کارتون رو بذارید کنار تا خنک بشه. همین پایین روی کاغذ روغنی که گذاشتید اینها رو ببرید یک کنار تا خنک بشن، بعد لازممون میشه. من با فوندانت چند عدد توپ درست میکنم در سایزهای مختلف. اونها رو خیلی سطحی رنگ طلایی میزنم. دوستان من کیکم رو از یخچال بیرون آوردم. کار شیشه‌ای من خشک شد و کاغذ روغنی رو از اون جدا کردم. توپای طلایی رو هم دورش میگذارم تا کار رو نگه داره. و خب فوندانت هایی رو که آماده کرده بودم به این شکل روی کیک قاب میکنم. مقداری خامه پشت کارتون بزنید، خیلی کم، تاکید میکنم خیلی کم تا بیرون نزنه، همینقدر. و آب نبات های دایره‌ای رو که آماده کرده بودیم رو جدا میکنیم. اونها رو در کارتون فرو کنید. و بعد مقداری پودر طلایی لبه های کار، یعنی این قسمت ها بزنید. خب دوستان اگر از این آموزش لذت بردید لایک، کامنت، شیر یادتون نره. و اگه دوست دارید باز هم از آموزش های جذاب میس فود دیدن کنید چنل من رو سابسکرایب کنید. و خوشحال میشم تو کامنت ها بگید دوست دارید آموزش چه نوع کیک ها و چه نوع تزیین کیک ها رو براتون در چنل قرار بدم. و این کیک رو برای همسر عزیزم آماده کردم که امروز تولدشون هست. تولدشون رو تبریک میگم. تا آموزش بعد، خدا نگهدار.